توی این ویدیو میخوایم بیایم و وب اپلیکیشنمون رو تست بکنیم. یه دونه ترمینال باز میکنم و نرم افزارم رو اجرا میکنم. چه وارد دف تول میشم و بعد یه دونه تودوی جدید اضافه میکنم. اولین مشکلی که وجود داره اینه که ما به API ها دسترسی نداریم. در واقع API ها توی پوشی سرور توی یه دونه پوشی دیگه به اسم API ها وجود دارن و ما داریم این تودو رو از پوشی API ها کال میکنیم. پس نیازی که بعد از دومینمون سلش وارد پوشه API ها بشیم و بعد دسترسی داریم به پوشه به فایل تودوز. وارد اپ وارد استور میشم. اینجا نیازه که برای مثال بهمون گفته اون API که پست هست متدش دسترسی نداره به اون فایل. بذارید من این رو بردارم و بعد API تودو بزنم. سرور رو خاموش روشن میکنیم. همیشه نیاز نیست ولی بعضی وقتا نیازه که سرور رو خاموش روشن کنیم، مخصوصا وقتی که داریم environment variable ها رو تعریف میکنیم یا تغییر میدیم. خب اد رو که بزنم به من یه دونه ارور دیگه داد که این دفعه مربوط میشه به اینزرت. میگه که باز اشاره داره به اون اسکیمای ما اینجا. میگه که دیسکریپشن نالیبل هست و اینجا گذاشتیش فالس. در واقع باید این رو حذف کنیم که بتونیم بدون این دیسکریپشن هم یه دونه تودو توی تیبلمون اضافه کنیم. پس دیسکریپشن یه دونه فیلد آپشنال هست یا اختیاری. خب من اینجا به دیتابیس هم کانکت میشم با استفاده از PG ادمین شلش، با استفاده از پستگرس شل و بعد یه دونه در واقع PG ادمین هم هست دیتابیس منیجمنت تول که شما میتونید با استفاده از این هم به صورت گرافیکی به دیتابیستون کانکت بشین. مثلا اینجا میتونین اسکیماتون رو ببینین. توی تیبل میبینید که 3 تا تیبل داریم. اینجا مثلا تودو من میتونم بیام تمامی تودوها رو بخونم به این صورت، یا میتونید از این شل استفاده بکنید و حالا با هر کدومش که راحت ترین. کنم من پسورد رو اشتباه نوشتم. خب اینجا کانکت میشم به دیتابیس تودو به این صورت و بعدش چیکار میکنم؟ لیست تیبل ها رو میبینم و اینجا میتونم بگم که سلکت بکن همه چیزها رو فرام تودوز و بعد سیمیکالن رو هم بذارم. میبینید به همون صورت. خب فعلا تودوی جدیدی نداریم. ما این دیتابیس رو
تغییر دادیم. در واقع الان باید سرور رو از حالت اجرا خارج بکنیم و بعد این مایگریشن رو رول بک بکنیم. با چه دستوری؟ اگر که نیاز داشتین میتونید اینجا بنویسین next migration. میتونید دستورات رو یک جای برای خودتون ذخیره بکنید، چون یک بار که اونا رو یاد بگیرین دیگه توی تمامی پروژه ها مورد استفاده قرار میگیره. ببینید به این صورت دستور رو کپی میکنیم. خب اینجا باید چیکار کنیم؟ npx next خب دستور اشتباهی نوشته بودیم، باید ابتدا دستور مایگریت رو بزنیم و بعد 2 نقطه و بعد اون مایگریت رو رول بک کنیم. به این صورت. خب حالا یک بار دیگه باید مایگریت رو، یعنی من اگر بیام اینجا این که جدولی وجود نداره، میام اینجا و آخرین مایگریشن رو ران میکنم. دقت داشته باشید که زمانی که شما چندین فایل مختلف دارین باید مطمئن بشید که کدوم مایگریشن رو میخواین در واقع رول بک کنید. خب اینجا رول بک رو میبینیم برای آخرین مایگریشن. اگه بخوایم تمامی اسکیما ها رو رول بک کنیم میتونیم از آپشن آل استفاده بکنیم و اگر بخوایم که آندو بکنیم یه دونه اسکیما یا رول بک، اینجا اسمش رو گذاشته داون، یه دونه اسکیمای خاص رو میتونیم بعد از داون npx next migrate down و بعد اسم فایلمون رو بنویسیم و بعد این در واقع دستور بعدش که بگیم فایل ما اینه. بعضی وقتا به صورت دیفالت این فایل کانکشن رو نمیشناسه، این فایل نکست رو، برای همین ما بهش میگیم که فایلمون توی روت قرار داره، پیداش بکن. شما پسوندش رو عوض کردیم. بعضی از پسوندها به صورت جاوا اسکریپت، مثل این پروژه ما متاسفانه اون رو نمیشناخت اون موقع و مجبور شدیم که پسوندش رو تغییر بدیم. خب الان از دوباره تیبل ما ساخته شده. بله اوکی. خب حالا من میام اینجا و بعد یه دونه تودو جدید اد میکنم. ران نکردم، اشتباه نوشتم. برای یکم باید صبر کنیم. خب گت رو هم باید درست بکنیم. delete put post و اینم fetch to do. میبینید که فچمون درست شد. در واقع اون تودویی که داشتیم لرن 2 تا لرن توی تیبل وجود داره. بله میبینید 2 تا لرنمون اینجا نمایش داده شده که اینجا میتونیم edit delete. ولی خب
قرار بود که این ادیت دیلیت ها رو توی یه دونه پاپ آپ ببینیم. اینجا میبینید که این باید درست بشه ادیتمون. میام توی کامپوننت تو آیتم، این رو بهش نیاز ندارم، حذف میکنم. خب اینجا بعد از این که شو مدال رو برابر با فالس قرار میدم زمانی که ما سیو رو انجام دادیم. اینجا 2 تا کلاس داره، یه دونش رو پاک کردم و بعد این مدالمون باید بگیم که خب من این تغییرات رو سیو میکنم و کامیت میکنم و میریم سراغ مبحث مدال. خب قدم بعدی اینه که مقداری خب پروژه رو ران میکنم و اینجا روی ادیت که میزنیم باید یه دونه پاپ آپ برای ما باز بشه. توی قسمت کامپوننت ها توی اپ تو دو آیتم ما اینجا یه دونه مدال استفاده کردیم در صورتی که اون رو ایجاد نکرده بودیم. اینجا قرار بود که یه دونه مدال استفاده بکنیم. تو من این فایل رو قرار میدم که یه دونه اسکریپت ساده هست و رویدادهای کلوز و سیو رو ارسال میکنه و یه دونه شو که بولین هست مشخص میکنه الان باید نمایش داده بشه یا نه.
به این صورت که من اینجا میتونم تایتل اون تو دو رو تغییر بدم. سیو رو که بزنم به من ارور میده، میگه این API put درست کار نمیکنه، اون رو باید رفع بکنیم. همینجوری قدم به قدم تمامی فانکشن های سایت رو تست میکنیم و بعد مشکلاتشون رو حل میکنیم. توی قسمت سرور API اینجا یه دونه پوت داشتیم و حالا اگر من برم اینجا توی نتورک، اینجا میبینید که این پیدا نشده. میبینید اون تایتل رو ما گرفتیم ولی بعد از اون دیگه اتفاقی نیفتاده، چون که اینجا دوتا اسلش اشتباهه. خب به این صورت میبینید که این به 2 تغییر کرد. میبینیم که تغییر کرد. خب حالا دیلیت رو هم باید درستش کنیم. خب دیلیت تو دو یه دونه فانکشنه که یه مقداری رو به عنوان ورودی میگیره، آیدی، و بعد فچ میکنه. اینجا یه دونه API رو و بعد یه دونه متد داره و آیدی رو به عنوان بادی بهش پاس میدی. فکر کنم باید سرور رو ریستارت بکنیم. ادیت رو که بزنم میبینید که اینجا متد get
خب اینجا میبینیم که این تودو به درستی آپدیت شد. خب زمانی که چک باکسش رو میزنیم در واقع داریم یه دونه تاگل ایجاد میکنیم. داریم یه دونه تاگل ارسال میکنیم و انگار که سیو نمیشه. چون که این API به درستی کار نمیکنه. من تست کردم دیدم این تاگل ها کار نمیکنه. اتفاقی که اونجا افتاده، تغییراتی که صورت گرفته، این کد وقتی درخواست یه دونه پچ میاد وضعیت یا همون کامپلیتد رو برعکس میکنه. اگر انجام شده باشه برعکسش میکنه، انجام نشده و همینجور برعکس. پس وقتی ما این رو میزنیم به این معنی که این انجام شده، وقتی برش میداریم یعنی که انجام نشده. خب حالا این اومده یه دونه پچ ساخته برای ما و بعد توی index.view اتفاقی که افتاده اینه که همینجور که کوپایلت میگه reactive state میگه اونا رو از یه دونه لوکال کپی برداشتم و مستقیما از تو استور اونا رو برمیگردونم و این اتفاق باعث میشه که UI همیشه آپدیت بمونه و هر زمان که یک تغییری توی دیتابیس صورت میگیره ما اونا رو مستقیما میبینیم، تا اینکه بخوایم اونا رو بریزیم توی یه دونه ریاکتیو استیت به اسم تودوز و بعد این تودوز رو پر بکنیم با فچمون.
این ریاکتیو تودوز رو پاک کردم که نیازی دیگه بهش نیست و توی فچ ما مستقیما فچ میکنیم و میریزیم توی یه دونه تودو استور که در واقع استورمون هست. تودوها رو از پینیا استور میگیریم، اونا رو فیلتر میکنیم، همه فعال و انجام شده اونا رو فیلتر میکنیم. یعنی زمانی که من باید بزنم روی کامپلیتد، فقط اونایی که انجام شدن رو برای من میاره. اونایی که میزنم زمانی که میزنم روی اکتیو تمامی تودوهای اکتیو رو میاره و وقتی روی آل میزنم تمامی اونها رو برمیگردونه. به این صورت. و اینجا میبینیم که هیچ ریکوستی ارسال نمیشه وقتی که ما اینا رو میزنیم. و اینجا کامپیوتد به تودو استور دات تودوز وابسته است. هر تغییری که توی فیلتر تودوز اتفاق میفته تودوز ها رو دوباره محاسبه میکنه. ویو خودش یو آی رو آپدیت میکنه. مشکل کد قبلی این بود که اینها کپی هستند. وقتی استور تغییر میکنه اینها آپدیت نمیشن. پس ما همیشه باید اینا رو مجبوریم که آپدیت نگه داریم و این یه کار خیلی سختیه. پس ما مستقیما میایم اینجا استورمون رو درگیر میکنیم، اون رو آپدیت میکنیم. همیشه تودوهای که نیاز داریم داشته باشیم رو از استور میگیریم چون مطمئنیم همیشه آپدیت هست. و اتفاقی که میفته یک تودو رو کامل میبینیم که اون انجام شده یا نه، متنش آپدیت شده یا نه. در واقع همین تودوییه که همین اطلاعاتی که توی دیتابیس قرار داره و تودو استور دات تودوز تغییر میکنه. فیلتر تودوز خودکار آپدیت میشه، لیست بدون رفرش یا ریلود تغییر میکنه. خب من مقداری روی یو آی کار کردم، تغییرات رو ذخیره میکنم. ولی قبلش بیام اینجا یه دونه فانکشن داشتیم get url که دیگه نیازی به این نیست. شما مستقیما داریم فچ میکنیم یک مسیری رو به جای اینکه اون مسیر رو از یه دونه فانکشن بخونیم. پس این رو پاک میکنم و بعد یک مقداری هم استایل به تودو آیتم و ایندکس دادم. به این صورت